درود دوستان عزیز. همراه این کت شلوار دوختم که برای دوخت شلوار از متدی که استفاده کردم، این متد رو خیلی دوست دارم چون الگویی که ازش استفاده کردم بارها برای مدل‌های مختلف از این الگو استفاده کردم و واقعا الگوی بی‌نقصیه. همراه اون آموزش دوخت اون شلوار که همراه این ست اینه و همچنین الگوی این شلوار رو براتون خواهم گذاشت. این الگو رو یک بار کشیدم و بارها برای مدل‌های مختلف شلوار ازش استفاده کردم. اینه که اونم برای شما خواهم گذاشت. امیدوارم که این آموزش براتون مفید باشه، براتون کاربردی باشه و بتونین ازش استفاده بکنین. اگه این آموزش رو دوست داشتین اونو لایک بکنین و اگه خواستین به کلی آموزش‌های کانال من دسترسی داشته باشین میتونین کانال رو سابسکرایب بکنین و اگه زنگوله رو هم انتخاب بکنین به محض اینکه من یه آموزش جدید میذارم پیغام دریافت میکنین. برای کشیدن الگوی شلوار به این روش ابتدا از لبه کاغذ 10 سانتی متر داخل میریم و از این لبه هم 5 سانتی متر و 2 خط عمود بر هم میکشیم که این خط قد شلواره و این خط هم 1/4 دور باسن به اضافه 1 سانتی متر باشه. خوبه. این کاری که الان ما داریم انجام میدیم الگوی پایه است که روی این الگوی پایه ما میتونیم مدل‌های مختلفی رو پیاده بکنیم. از این گوشه 1.5 سانتی متر پایین میایم و اینو علامت میزنیم. دوباره از این گوشه برای به دست آوردن بلندی فاق هم میتونین از جدول سایز بندی استفاده بکنین. با توجه به سایز خودتون بلندی فاق رو به دست بیارین. همین که فردی که میخواین برای شلوار بدوزین میتونه روی صندلی بشینه، از کمر تا روی صندلی رو اندازه بگیرین، میشه بلندی فاق. اینم یه علامت میزنیم. همین اندازه‌ای که اینجا علامت زدیم اینجا دوباره همین علامت رو میزنیم و این خط رو رسم میکنیم. این خط فاقه. از این خط فاقه که اینجا کشیدیم به اندازه 1/20 دور باسن به اضافه 3 سانتی متر از اینجا بالا میریم و در طرفین اینو علامت میزنیم و این خط رو هم میکشیم. این خط در واقع همان خط باسن بزرگه. خط بعدی که اینجا داریم گفتم که این قسمت بلندی شلواره، پس این میشه خط دمپا. فاصله بین خط فاق و خط دمپا میشه قسمتی که داخل پا قرار میگیره. یعنی فاصله بین خط فاق تا خط دمپا که داخل پا بود باید خط زانو رو هم به دست بیاریم. ابتدا این قسمت رو تقسیم بر 2 میکنیم. برای مثال اینجا شده 75 تقسیم بر 2 که بکنم میشه 37.5. همین عدد 75 را تقسیم بر 10 میکنم شده 7.5. 7.5 رو از 37.5 که 1/2 این خط بود کم میکنم، عدد 30 به دست میاد. البته این دیگه برای سایز خودتون شما از همین فرمول استفاده کنین، ممکن این عدد به دست نیاد. حالا من عدد 30 رو اینجا جدا میکنم که برای سایز من به دست اومد. اینو یه علامت میزنم. این طرفم همینطور اینم یه علامت میزنم و این دوتا را که به هم وصل کنم با اینم میشه خط زانو. پس خطوطی که الان داریم خط کمر، خط باسن، خط فاق، خط زانو و خط دمپای شلوار هستش. از این نقطه که روی خط باسن بود 1/20 دور باسن به اضافه 1 سانتی متر خارج میرم و اینجا یک خط میکشم. از این نقطه‌ای که اینجا دارم تا اینجا تقسیم بر 2 هر چقدر که شده 30 سانتی متر. تقسیم بر 2 میشه 15 سانتی متر. اینجا روی 15 سانتی متر یه علامت میزنم. روی این نقطه هر چقدر شد اینجا شده 15 سانتی متر. در اینجا هم همون 15 سانتی متر رو جدا میکنم، علامت میزنم و یک خط اینجا میکشم. این خط میشه خط اتوی شلوار یا خط راسته. روی این خط 1/4 دمپا رو به دست میارم. برای مثلا دمپا شده 36 تقسیم بر 4 بکنم میشه 9 منها 1 سانتی متر میکنم میشه 8. حالا 8 سانتی متر از این طرف
8 سانتی مترم از این طرف جدا میکنم، این دوتا رو هم علامت میزنم. به اندازه همین 8 سانتی متری که اینجا داشتم ابتدا به صورت مستقیم از اینجا بالا میرم، همون 8 سانتی متر یعنی یه مربع اینجا تشکیل میشه. اینجا هم همین کار رو میکنم، 8 سانتی متر بالا میرم، یه علامت میزنم. این نقطه‌ای که اینجا به دست آوردم رو وصل میکنم روی این علامتی که اینجا زدم و این نقطه‌ای هم که اینجا به دست آوردم وصل میکنم روی این خط باسن. برای این طرف هم همین کار رو میکنم. از این قسمت روی خط فاق این خط رو اندازه میگیرم، هر چقدر که شد نصف این خط از اینجا بالا میرم و علامت میزنم. 6 و 3 میل. من باید اینجا 3 سانتی متر رو 2 میل تقریبا بالا میرم و این دو نقطه رو به هم وصل میکنم. از این خط که شد خط کمر 1 سانتی متر از این خط داخل میرم، یه علامت میزنم. از اینجا هم از این نقطه تا اینجا نیم سانتی متر میام بیرون، اینم علامت میزنم. از این قسمت به اندازه 1/4 دور کمر به اضافه مقدار پنسی که میخوام اینجا بگیرم، بین 2 تا 2.5 سانتی متر میتونم در نظر بگیرم، جدا میکنم. 1/4 دور کمر 18 بود، به اضافه 2.5 که بکنم میشه 20.5، علامت میزنم. این همون علامتی که اینجا زدم. حالا این علامت رو امتداد میدم تا روی این 1.5 سانتی متری که اینجا از ابتدا فاصله گذاشتم و این نقطه رو به این نقطه وصل میکنم، میشه خط کمر که کمی باید این خط حالت شیبدار داشته باشه. این هم خط کمر تا اینجا. دوباره این خط رو این نقطه‌ای که اینجا به دست آوردم رو وصل میکنم روی خط باسن. این قسمت رو سعی میکنم که اینجوری گوشه دار نباشه، کمی بهش انحنا میدم. برای پنس میتونم 2 کار انجام بدم، یا همینجا روی این خط اتو به اندازه 10 سانتی متر پایین میام، 1 سانت رو به این طرف 1 سانت رو به اون طرف، 2.5 در نظر گرفتم، 2 سانتی مترشو میذارم برای پنس. اینجا 1 سانت، اینجا 1 سانت، 10 سانت هم که پایین اومدم اینجا را به صورت یک پنس طراحی میکنم. یا میتونم از اینجا تا اینجا را تقسیم بر 2 بکنم، 10 سانتی متر پایین بیام و یک پنس 2 سانتی متری بگیرم. اینم محل پنسی که لازم داشتیم. از این خط زانو، از این قسمت به اندازه 1 سانتی متر رو به داخل میرم، یه علامت میزنم. دوباره از این خط 1 سانتی متر رو به داخل یه علامت میزنم. بعد میام اینا رو به هم وصل میکنم. وسط این خط رو به دست میارم، یه علامت میزنم. اینجا 1 سانتی متر، اینجا نیم سانتی متر. داخل میرم و اینا رو به هم وصل میکنم. دوباره از اینجا به این قسمت وصل میکنم و این قسمت هم همینطور. وسط این فاصله از اینجا تا اینجا رو به دست میارم، نیم سانتی متر علامت گذاری میکنم، نیم سانتی متر داخل میرم. دوباره بازم با خط کشی که انحناش رو به داخل پا باشه. و از اینجا اینو وصل میکنم روی این قسمتی که اینجا داشتم. این قسمتی که با ماژیک مشکی کشیدم شد قسمت جلوی شلوار. این خط قرمزی هم که اینجا دارم خط راستاگیریه که اینو روی راستای پارچه میذارم و همچنین خط اتوی قسمت جلو هستش. برای نقاب زیب از این قسمت 3 سانتی متر بیرون میرم، 20 سانتی متر پایین میام،
3 سانتی مترم از اینجا بیرون میرم. این دوتا را که به هم وصل کنم، این قسمت برای محل زیبه. میتونم یه دونه از این رولت بکنم، جداگانه نگهداریش بکنم. این شد قسمت جلوی شلوار که روی همین قسمت جلو قسمت پشت را هم طراحی میکنم. بعد از اینکه یه دونه از این رولت کردم و اینو جداگانه نگهداری کردم، این شد قسمت جلو. خط اتو رو هم روش مشخص کردم و اینو میذارم کنار. حالا روی این الگویی که از اول روش کار کردم میام قسمت پشت را هم طراحی میکنم. برای طراحی الگوی قسمت پشت از این قسمت روی خط باسن از خط اتو یا خط راستگی به طرف فاق 2 تا 2.5 سانتی متر جدا میکنم و علامت میزنم و این خط رو تا اینجا روی خط زانو امتداد میدم. این خط میشه خط راستگیری یا خط اتوی قسمت پشت. به اندازه 1/4 دور باسن که 24.5 بود به اضافه 1 میشه 25.5. این 25.5 رو دوباره تقسیم بر 4 میکنم که میشه 6.2. روی این نقطه‌ای که اینجا به دست آوردم همون 6.2 میلیمتر رو به سمت فاق حرکت میکنم که ممکنه تا روی این خط برسه. از این خط فاق به اندازه 3 تا 4 سانتی متر بالا میرم، یه علامت میزنم. حالا این دوتا رو به هم وصل میکنم. گونیامو روی این خط میذارم و طرف بعدی رو به وسیله گونیا از همین نقطه‌ای که داشتم رو به بالا عمود میکنم و اینو امتداد میدم تا روی این خطی که اینجا داشتم. از این قسمت، از این خطی که اینجا کشیدم تا اینجا هر چقدر شد به همان اندازه اینجا جدا میکنم و یک خط هم اینجا میکشم که این دوتا موازی هم در اومدن. روی این خط دوم اندازه 1/4 دور باسن به اضافه 1 سانتی متر رو جدا میکنم و روی این خط امتداد میدم. یعنی این خط باسن رو امتداد میدم به طرف بیرون و این قسمتی که اینجا داشتم رو 1/4 دور باسن به اضافه 1 سانتی متر رو روش علامت میزنم که اینجا شده عدد 25.5. یعنی تفاوت چندانی با خط اولیه نداره. یه مقدار به اندازه 1 تا 2 سانتی متر از اینجا بیرون اومد. از این نقطه‌ای که برای خط موازنه یا خط اتو در نظر گرفتم برای قسمت پشت، از اینجا حدود 2.5 تا 3 سانتی متر بیرون اومدم و این علامت زدم. این خط رو کشیدم از این نقطه تا اینجا، تا این قسمتی که بیرون اومدیم 1/4 دور باسن رو روش علامت. اینجا تا اینجا هر چقدر شد باید روی این خط به طرف بیرون بریم و علامت بزنیم. الان اینجا شده حدود 20 سانتی متر. این 20 سانتی متری که اینجا دارم باید از اینجا از این علامت بیرون برم، یک خط مستقیم و روی دمپا به هر کدام از طرفین میتونم 1 سانتی متر تا 2 سانتی متر اضافه بکنم که من همین 1 سانتی متر رو اضافه کردم روی دمپا. این طرفم 1 سانتی متر اضافه میکنم، بعد 1 سانتی متر هم روی زانو اضافه میکنم و این دوتا رو به هم وصل میکنم. این طرفم همین کار رو انجام میدم. این 1 سانتی متری رو که اینجا دارم به همون شکلی که قبلا داشتم روی شلوار روی قسمت جلو به این 1 سانتی متری که اینجا اضافه کردم وصل میکنم. از اینجا از این نقطه اینو وصل میکنم روی این نقطه‌ای که اینجا به دست آوردم. این خط رو به همین شکلی که اینجاست اینو
امتداد میدم روی همین خط. ببینید منطبق روی همین خط اینو امتداد میدم. اینو به این شکلی که میبینید امتداد دادم. دوباره از این نقطه‌ای که اینجا داشتم تا روی این 1 سانتی که اینجا اضافه کردم این دوتا رو هم به هم وصل میکنم. روی این خطی که اینجا داشتیم بالا رفتیم، روی این قسمت از این خط کمر قسمت جلو به اندازه 3 تا 5 سانتی متر میتونم بالا برم و یه علامت میزنم. از این 5 سانتی متر به اندازه 1 سانتی متر میام داخل، اینم علامت میزنم و مجددا این خط رو رسم میکنم. این خط رو امتداد میدم و اینو به صورت هلال میارم روی این خط جدیدی که اینجا داشتم تا فاق پشت هم به دست بیاد. اینو امتداد میدم به همین شکلی که میبینید تا میام روی این خطی که اینجا داشتم. این شد فاق قسمت پشت تا روی این نقطه‌ای که 1 سانتی متر بود داخل اومدم. اینم فاق پشت. از اینجا به بعد دیگه این شد این قسمت. کنترلی که باید انجام بدیم روی این الگو اینه. ببینین این خط از اینجا تا اینجا روی زانو یه اندازه مشخصی به دست میاد و بعداً ما میخوایم این دوتا رو به هم دوخت بزنیم. در این قسمت پشت، این خطوط قرمز قسمت پشت بود، خطوط مشکی قسمت جلو بود. در اینجا این دوتا به هم دوخت میخوره و باید اندازه هم باشن. پس میام چه کار میکنم؟ میام این قسمت از اینجا تا اینجا رو که خط زانو بود اندازه میگیرم، هر چقدر که شد از این قسمت تا اینجا روش جدا میکنم که یک مقدار این فاق پایین تر میاد و دوباره فاقو میکشم که موقع دوخت مشکل نداشته باشم. شده حدود 31. این قسمت هم باید همون اندازه باشه. یعنی این شد فاق جدید. این فاق این قسمتیه که قیچی میخوره. یک مقدار اینجا ازش حذف شد تا این دوتا خط اندازه هم بشه. بعد این قسمت هم میتونم از اینجا تا اینجا رو تقسیم بر 2 بکنم، وسطش رو به دست بیارم، یه علامت بزنم و اینو یه مقدار هلال بکنم که ایستایه بهتری داشته باشه. روی این نقطه‌ای که برای کمر به دست آوردیم 1/4 دور کمر به اضافه 3 سانتی متر به دست میاریم. وسط این خط رو به دست میارم، یک خط عمود بر این خط میکشم به طول 14 تا 15 سانتی متر. 3 سانتی متر هم که پنس داشتم، حالا این 3 سانتی متر پنس 1.5 سانتی متر رو به این طرف، 1.5 سانتی متر رو به این طرف و پنس رو میکشم. اینم شد پنس قسمت پشت. از این فاصله تا اینجا رم تقسیم بر 2 میکنم، به اندازه 1 سانتی متر داخل میرم و دوباره این خط رو انحناش رو یه مقدار رو به این 1 سانتی که اینجا داشتم امتداد میدم و میارم روی خط باسنی که اینجا داشتم. به این ترتیب خطوط قرمزی که اینجا داریم شد الگوی قسمت پشت شلوار که این خط هم شد خط اتو یا خط راستگیریش که الان قیچی میکنم. این هم الگوی قسمت پشت و اینی هم که رولت کردیم الگوی قسمت جلو که هر کدوم از اینها رو میذاریم روی دلای باز پارچه و موقعی هم که میذاریم روی پارچه اگه پارچمون خواب نداشته باشه میتونیم به این شکل سر و ته اینو بذاریم روی پارچه که در پارچه صرفه جویی کرده باشیم، به شرط اینکه پارچه طرحدار نباشه یا خواب نداشته باشه، مانند پارچه های مخمل و بشه سر و ته اینو گذاشت.